ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. و اینک ادامه داستان ضحاک. داستان ضحاک با کاوه آهنگر. چنان بود که ضحاک خود روز و شب به یاد فریدون کشادی دو لب. بدان برز و بالا ز بیم نشیب، دلش ز آفریدون شده پر نهیب. چنان بود که یک روز بر تخت عاج، نهاده به سر بر ز پیروزه تاج. ز هر کشوری مهتران را بخواست، که در پادشاهی کند پشت راست. از این پس چنین گفت با موبدان، که ای پرهنر نامور بخردان. مرا در نهانی یکی دشمن است، که بر بخردان این سخن روشن است. بسال اندکی و به دانش بزرگ، گوی پرنژاد و دلیر سترگ. اگرچه بسال اندک است این جوان، چنین گفت موبد به پیش گوان. که دشمن اگرچه بود خار و خورد، مرو را به نادان نباید شمرد. ندارم همی دشمنی خرد و خار، بترسم همی از بدی روزگار. همی زین فزون بایدم لشکری، هم از مردم و هم ز دیو و پری. یکی لشکری خواهم انگیختن، ابا دیو مردم برآمیختن. بباید در این بود هم داستان، که من ناشکیبم بدین داستان. یکی محضر اکنون بباید نبیشت، که جز تخم نیکی سپهبد نکیشت. نگوید سخن جز همه راستی، نخواهد بدادن در آن کاستی. ز بیم سپهبد همه راستان، بدان کار گشتند هم داستان. در آن محضری اژدها ناگزیر، گواهی نبشتند بر ناو و پیر. همانگه یکایک ز درگاه شاه، برآمد خروشیدنی دادخواه. ستم دیده را پیش او خواندند، بر این نامدارانش بنشاندند. بدو گفت مهتر بر روی دژم، که برگوی تا از کی دیدی ستم. خروشید و زد دست بر سر ز شاه، که شاها منم کاوه دادخواه.
بده داد من آمدستم دوان، همین نالم از تو برنج روان. اگر داد دادن بود کار تو، بیفزاید ای شاه مقدار تو. ز تو بر من آمد ستم بیشتر، زنی هر زمان بر دلم نیشتر. ستمگر نداری تو بر من روا، به فرزند من دست بردن چرا؟ مرا بود 18 پسر در جهان، از ایشان یکی مانده است این زمان. ببخشا و بر من یکی در نگر، که سوزان شود هر زمانم جگر. شها من چه کردم یکی بازگوی، وگر بیگناهم بهانم مجوی. به حال من ای تاجور در نگر، میفزای بر خویشتن درد سر. مرا روزگار این چنین کوش کرد، دلی بی امید و سری پر ز درد. جوانی نماندست و فرزند نیست، به گیتی چو فرزند پیوند نیست. ستم را میان و کرانه بود، همیدون ستم را بهانه بود. بهانه چی داری تو بر من بیار، که بر من سیگالی بدی روزگار. یکی بی زیان مردی آهنگرم، ز شاه آتش آید همی بر سرم. تو شاهی و گر اژدها پیکری، بباید بدین داستان داوری. اگر 7 کشور به شاهی تو راست، چرا رنج و سختی همه بهر ماست. شماری با من بباید گریفت، بدان تا جهان ماندم در شگیفت. مگر کس شماری تو آید پدید، که نوبت به فرزند من چون رسید. که ماراند را مغز فرزند من، همی داد باید به هر انجمن. سپهبد به گفتاری او بنگرید، شگفت آمدش کان سخنها شنید. بدو باز دادند فرزند اوی، به خوبی بجستند پیوند اوی. بفرمود پس کاوه را پادشاه، که باشد بدان محضر او را گواه. چو برخواند کاوه همان محضرش، سبک سوی پیران آن کشورش. خروشید که پای مردان دیو، بریده دل از ترس کیهان خدیو. همه سوی دوزخ نهادید روی، سپردید دلها به گفتار اوی. نباشم بدین محضر اندر گواه، نه هرگز براندیشم از پادشاه. خروشید و برجست لرزان ز جای، بدرید و بسپرد محضر به پای. گرانمایه فرزند او پیش اوی، از ایوان برون شد خروشان به کوی. مهان شاه را خواندند آفرین، که ای نامور شهریار زمین. ز چرخی فلک بر سرت باد سرد، نیارد گذشتن به روز این نبرد. چرا پیش تو کاوه خامگوی، بسان همالان کند سرخ روی. همی محضر ما و پیمان تو، بدرد بپیچد ز فرمان تو. سر و دل پر از کینه کرد و برفت، تو گویی که عهدی فریدون گرفت. ندیدیم ما کار زین زیشتر، بماندیم خیره بدین کار در. کی نامور پاسخ آورد زود، که از من شگفتی بباید شنود. که چون کاوه آمد ز درگه پدید، دو گوشی من آوای او را شنید. میان من و او با ایوان در است، یکی آهن و کوه گفتی بر است. همیدون چو او زد بسر بر دو دست، شگفتی مرا در دل آمد شکست. ندانم چی باید بودن زین سپس، که راز سپهری ندانست کس. چو کاوه برون آمد از پیش شاه، بر او انجمن گشت بازارگاه. همی برخروشید و فریاد خواند، جهان را سراسر سوی داد خواند. از آن چرم کآهنگران پشتی پای، بپوشند هنگام زخمی درای. همان کاوه آن بر سری نیزه کرد، همان گه ز بازار برخاست گرد. خروشان همی رفت نیزه به دست، که ای نامداران یزدان پرست. کسی کو هوای فریدون کند، سر از بند ضحاک بیرون کند. یکایک به نزد فریدون شویم، بدان سایه فر او بغنویم.
بپویید کان مهتر آهرمن است، جهان آفرین را به دل دشمن است. بدان بی‌بها ناسزاوار پست، پدید آمد آوای دشمن ز دوست. همی رفت پیش اندرون مرد گرد، سپاهی بر او انجمن شد نخورد. بدانیست خود کافریدون کجاست، سر اندر کشید و همی رفت راست. بیامد به درگاه سالار نو، بدیدندش از دور و برخاست غو. چو آن پست بر نیزه بردید کی، به نیکی یکی اختر افکند پی. بیاراست آن را به دیبای روم، ز گوهر بر او پیکر و زرش بوم. بزد بر سر خویش چون گیرد ماه، یکی فال فرخ پیفکند شاه. فرو هیست زو سرخ و زرد و بنفش، همی خواندش کاویانی درفش. از آن پس هر آن کس که بگرفت گاه، به شاهی به سر بر نهادی کلاه. بران بی‌بها چرمی آهنگران، برآویختی نو به نو گوهران. ز دیبای پرمایه و پرنیان، بران گونه گشت اختری کاویان. که اندر شبی تیره خورشید بود، جهان را از او دل پر امید بود. بگشت اندرین نیز چندی جهان، همی بودنی داشت اندر نهان. فریدون چو گیتی بران گونه دید، جهان پیش ضحاک واژونه دید. سوی مادر آمد کمر بر میان، به سر بر نهاده کلاهی کیان. که من رفتنیم سوی کارزار، تو را جز نیایش مبادا هیچ کار. ز گیتی جهان آفرین برتر است، بدو زن به هر نیک و بد هر دو دست. فرو ریخت آب از مژه مادرش، همی خواند با خون دل داورش. به یزدان همی گفت زینهار من، سپردم به تو ای جهاندار من. بگردان ز جانش نهیب بدان، بپرداز گیتی ز نابخردان. فریدون سبک ساز رفتن گرفت، سخن را ز هر کس نهفتن گرفت. برادر دو بودش دو فرخ همال، از او هر دو آزاده مهتر به سال. یکی بود از ایشان کیانوش نام، دیگر نام پرمایه شادکام. فریدون بر ایشان سخن برگشاد، که خرم زید ای دل ایران شاد. که گردون نگردد و جز بر بهی، به ما باز گردد کلاهی مهی. بیارید داننده آهنگران، یکی گرز سازند ما را گران. چو بگشاد لب هر دو بشتافتند، و بازار آهنگران تافتند. از آن پیشه هر کس که بود نامجوی، به سوی فریدون نهادند روی. جهانجوی پرگار بگرفت زود، و زان گرز پیکر بدیشان نمود. نگاری نگاری بر خاک پیش، همیدون بسانی سری گاو میش. بدان دست بردند آهنگران، شد ساخته کار گرزی گران. به پیش جهانجوی بردند گوز، فروزان به کردار خورشیدی بوز. پسند آمدش کار پولادگر، ببخشیدشان جامه و سیم و زر. همی کردشان نیز فرخ امید، بسی دادشان مهتری را نوید. که گر اژدها را کنم زیر خاک، بشویم شما را سر از گرد پاک. جهان را هم از سوی داد آورم، چو از نام دادار یاد آورم. رفتن فریدون به جنگ ضحاک.
فریدون به خورشید بربرد سر، بکینی پدر تنگ بستش کمر. برون شد به شادی به خرداد روز، به نیک اختر و فالی گیتی فروز. سپاه انجمن شد به درگاه اوی، به ابر اندر آمد سریگاه اوی. به پیلان گردنکش و گاومیش، سپه را همی توشه بردند پیش. کیانوش و پرمایه بر دست شاه، چو کهتر برادر ورا نیک خواه. همی رفت منزل به منزل چو باد، سری پر ز کینه دلی پر ز داد. رسیدند بر تازیانی نوند، به جایی که یزدان پرستان بودند. در آمد در آن جای نیکان فرود، فرستاد نزدیک ایشان درود. چو شب تیره تر گشت از آن جایگاه، خرامان بیامد یکی نیک خواه. فروهشته از مشک تا پای موی، به کرداری حوری بهشتیش روی. سروش بدو آمده از بهشت، که تا باز گوید بدو خوب و زیشت. سوی مهتر آمد بسانی پری، نهانش بیاموخت افسونگری. کتابندها را بداند کلید، گشاده به افسون کند ناپدید. فریدون بدانست کان ایزدیست، نه آهرمنی و نه کاری بدیست. شدش شادمانی رخش ارغوان، که تن را جوان دید و دولت جوان. خورش ها بیاراست خالیگران، یکی پاک خوان از دری مهتران. چو شد نوش خورده شتاب آمدش، گران شد سرش رای خواب آمدش. چو آن ایزدی رفتنی کاری اوی، بدیدند و آن بخت بیداری اوی. برادر سبک هر دو برخاستند، تبه کردنش را بیاراستند. یکی کوه بود از برش برز کوه، برادرش هر دو نهان از گروه. به پایین کوه شاه خفته بناز، شده یک زمان از شبی دیر یاز. به کوه بر شدن آن دو بیدادگر، و از ایشان نبود هیچ کس را خبر. چو ایشان از آن کوه کندند سنگ، بدان تا بکوبد سرش بی درنگ. از آن کوه غلطان فرو گاشتند، مران خفته را کشته پنداشتند. به فرمان یزدان سری خفته مرد، خروشیدنی سنگ بیدار کرد. به افسون همان سنگ بر جای خویش، ببست و نغلطید یک ذره بیش. برادر بدانست کان ایزدیست، نه از راهی بیکار و دستی بدیست. فریدون کمر بست و اندر کشید، نکرد آن سخن را بدیشان پدید. براند و بدش کاوه پیشی سپاه، برافراز راند و از آن جایگاه. برافراشته کاویانی درفش، به اروند رود اندر آورد روی. چنان چون بود مردی دیهیم جوی، اگر پهلوانی ندانی زبان. بتازی تو اروند را دجله خوان. دیگر منزل آن شاه آزاد مرد، لبی دجله و شهر بغداد کرد. چو آمد به نزدیک اروند رود، فرستاد زی رودبانان درود. که کشتی و زورق همان در شتاب، گذارید یکسر بر این روی آب. بدان تازیان گفت پیروز شاه، که کشتی برافکن هم اکنون براه. مرا با سپاهم بدان سو رسان، از اینها یکی را بدین سو نمان. نیاورد کشتی نگهبانی رود، نیامد به گفتی فریدون فرود. چنین داد پاسخ که شاهی جهان، چنین گفت با من سخن در نهان. مرا گفت کشتی مران تا نخست، جوازی بیابی به مهرم دروست. فریدون چو بشنید شد خشمناک، از آن ژرف دریا نیامدش باک. به تندی میانی کیانی ببست، بر آن باره شیردل برنشست. سرش تیز شد کینه و جنگ را، به آب اندر افکند گلرنگ را. ببستند یارانش یک سر کمر،
همیدون به دریا نهادند سر، بدان باد پایانی با آفرین، به آب اندرون غرقه کردند زین. سری سرکشان اندر آمد به خواب، ز تازیدنی باد پایان به آب. به آب اندرون تن برآورده یال، چنان چون شبی تیره بازی خیال. به خشکی رسیدند سر کینه جوی، به بیت المقدس نهادند روی. چو بر پهلوانی زبان راندند، همی گنگ دشهوختش خواندند. به تازی کنون خانه پاک خوان، برآورده ایوان ضحاک دان. چو از دشت نزدیک شهر آمدند، از این شهر جوینده بهر آمدند. ز یک میل کرد آفریدون نگاه، یکی کاخ دید اندران شهر شاه. که ایوانش برتر ز کیوان نمود، تو گفتی ستاره بخواهد ربود. فروزنده چون مشتری بر سپهر، همه جای شادی و آرام و مهر. بدانست کان خانه اژدهاست، که جای بزرگی و جای بهاست. به یارانش گفتان که زین تیره خاک، برآرد چنین جا بلند از مغاک. بترسم همی آن که به او جهان، یکی راز دارد مگر در نهان. همان به که ما را بر این جای جنگ، شتابیدن آید به جای درنگ. بگفت و به گرزی گران دست برد، اینان باره تیستک را سپرد. تو گفتی یکی آتشی شد درست، که پیش نگهبان ایوان برست. گران گرز برداشت از پیش زین، تو گفتی همی در نوردد زمین. به اسپ اندر آمد به کاخی بزرگ، جهان ناسپرده جوانی سترگ. کس از روزبانان به در بر نماند، فریدون جهان آفرین را بخواند. دیدن فریدون خواهران جمشید را. طلسمی که ضحاک سازیده بود، سرش با آسمان برفرازیده بود. فریدون ز بالا فرود آورید، که آن جز به نامی جهاندار دید. یکی گرزه گاو پیکر سرش، زدی هر کی آمد همی در برش. وز آن جادوان کاندر ایوان بودند، همه نامور نره دیوان بودند. سرانشان به گرزیگران کرد پست، نشست از بری گاهی جادو پرست. نهاده بری تخت ضحاک پای، کلاهی کیی جست و بگریفت جای. ز هر سو به ایوان او بنگرید، نشانی از او هیچ گونه ندید. برون آورید از شبستان اوی، بتانی سیه چشم خورشید روی. بفرمود شستن تنانشان نخوست، روانشان پس از تیرگی ها بشوست. رهی داوری پاک بنمودشان، ز آلودگی ها بپالودشان. که پروردهی بود پرستان بودند، سراسیمه برسانی مستان بودند. پس آن خواهرانی جهاندار جمع، ز نرگس گلی سرخ را دادنم. کشادند بر آفریدون سخن، که نو باش تا هست گیتی کهن. چی اختر بودین از تو ای نیک بخت، چی باری ز شاخی کدامین درخت. که ایدون به بالین شیر آمدی، ستمگاره مردی دلیر آمدی. چی مایه کشیدیم رنج و بلا، از این اهریمن کش دوش اژدها. چی مایه جهان گشت بر ما به بد،
ذکردار این جادویی کم خیرد. ندیدیم کس کینچونین زهره داشت، بدین جایگه از هنر بهره داشت. کشندیشهی گاهی او آمدی، وگر شارزو جاهی او آمدی. چنین داد پاسوخ فریدون که تخت، نماند بکس جاویدانه نبخت. منم پوری آن نیک بخت آتیبین، که ضحاک بگریفت از ایران زمین. بکشتش بزاری و من کینه جوی، نهادم سوی تخت ضحاک روی. همان گاوی بر مایه کم دایه بود، ز پیکر تنش همچو پیرایه بود. ز خونی چنین بی زبان چار پای، چی آمد بر آن مردی ناپاک رای. کمر بستم لاجرم جنگ جوی، از ایران بکین اندر آورده روی. سرش را بدین گرزه گاوچیر، بیکوبم نبخشایی شارم نمیر. سخنها چو بشنید زو ارنواز، کشاده شدش بر دلی پاک راز. بدو گفت شاه آفریدون تویی، که ویران کنی تنبلو جادویی. کجا هوش ضحاک بر دستی توست، کشادی جهان از کمر بستی توست. زی تخمی کیان مادو پوشیده پاک، شده رام با او زی بیمی هلاک. همه خفتن و خواست با جفتی مار، چگونه توان بردن شهریار. فریدون چنین پاسخ آورد باز، که گر چرخ دادم دهد از فراز. ببرم پی اژدها را ز خاک، بشویم جهان را ز ناپاک پاک. بباید شما را کنون گفت راست، که آن بی بها اژدهافش کجاست. برو خوب رویان کشادند راز، مگر اژدها را سر آمد بگاز. بگفتند کو سوی هندوستان، بشد تا کند بند جادوستان. ببرد سری بی گناهان هزار، هراسان شدست از بدی روزگار. کجا گفته بودش یکی پیش بین، که پردخته ماند ز تو این زمین. فریدون بگیرد سری تختی تو، همیدون فرو پژمرد بختی تو. دلش زان زده فال پر آتش است، همان زندگانی برو ناخوش است. همه خونی دام و دد و مرد و زن، بگیرد کند در یک آب زن. مگر کو سروتن بشوید بخون، شود گفتی اخترشناسان نگون. همان نیز زان مارها بر دو کیفت، برنجی دراز است مانده شگیفت. از این کشور آید و دیگر شود، زرنجی دو ماری سیه نغنود. بیامد کنون گاهی باز آمدنش، که جایی نباشد فراوان بودنش. کشادان نگاری جگر خسته راز، نهاده بدو گوش گردن فراز. داستان فریدون با وکیل ضحاک. چو کشور ز ضحاک بودی تهی، یکی نامور بود بسان رهی. که او داشتی تخت و گنج و سرای، شگفتی به دل سوزگی کد خدای. ورا کون رو خواندندی بنام، به کندی زدی پیش بیداد گام. به کاخ اندر آمد دوان کند رو، در ایوان یکی تاجور دید نو. نشسته به آرام در پیشگاه، چو سروی بلند از برش گیرد ماه. ز یک دست سروی سهی شهر ناز، ز دستی دیگر ماه روی ارنواز. همه شهر یک سر پر از لشکرش، کمر بستگان صف زده بر درش. نه آسیمه گشت و نه پرسید راز، نیایش کنان رفت و بردش نماز. برو آفرین کرد ای شهریار، همیشه بیزی تا بود روزگار.
خجسته نشستی تو با فرهی، که هستی سزاوار شاهنشهی. جهان 7 کشور تو را بنده باد، سرت برتر از ابری بارنده باد. فریدون بفرمود تا رفت پیش، بگفت آشکارا همه راز خویش. بفرمود شاه دلاور بدوی، که رو آلتی بزم شاهی بجوی. نبی دار و رامشگران را بخوان، بپیمای جام و بیارای خان. کسی کو برامش سزای من است، با بزم اندرون دلکشای من است. بیار انجمن کن بری تخت من، چنان چون بود در خوری بخت من. سخنها چو بشنید زو کندرو، بکرد آنچه گفتش جهانداری نو. می روشن آورد و رامشگران، همان در خورش با گوهر مهتران. فریدون چو می خورد و رامش گزید، شبی کرد جشن چنان چون سزید. چو شد بامدادان روان کندرو، برون آمد از پیش سالار نو. نشست از بری باره راه جوی، سوی شاه ضحاک بنهاد روی. بیامد چو پیش سپهبد رسید، مر او را بگفت آنچه دید و شنید. بدو گفت که شاه گردن کشان، زی برگشتنی کارت آمد نشان. 3 مردی سرافراز با لشکر، فراز آمدند از دیگر کشوره. از این 3 یکی کهتر اندر میان، با بالای سرو و با چهری کیان. با سال است کمتر فزونیش بیش، از آن مهتران او نهد پای پیش. یکی گرزه دارد چو یک لختی کو، همی تابدند در میان گروه. با اسپ اندر آمد به ایوان شاه، 2 پرمایه با او همیدون برا. بیامد به تختی کیی برنشست، همه بند و نیرنگ تو کرد پست. هر آن کس که بود اندر ایوان تو، زی مردان مرد و زی دیوان تو. سر از باره یک سر فرو ریختشان، همه مست با خون برآمیختشان. بدو گفت ضحاک شاید بودن، که مهمان بود شاد باید بودن. چنین داد پاسخ ورا پیشکار، که مهمان ابا گرزه‌ای گاوسار. به مردی نشیند در آرام تو، ز تاج و کمر بسترد نام تو. با آیین خویش آورد ناسپاس، چنین گر تو مهمان شناسی شناس. بدو گفت ضحاک چندین منال، که مهمان گستاخ بهتر بفاد. چنین داد پاسخ بدو کندرو، که آره شنیدم تو پاسخ شنو. گر این نامور هست مهمان تو، چی کار استشان در شبستان تو؟ که با خواهران جهاندار جمع، نشیند زند رای بر بیش و کم. با یک دست گیرد رخ شهرناز، با دیگر عقیق لبی ارنواز. شبی تیرگون خود بتر زین کند، با زیر سر از مشک بالین کند. چی مشک؟ آن 2 گیسوی 2 ماهی تو، که بودند همواره دلخواهی تو. برآشفت ضحاک برسان کرگ، شنید این سخن آرزو کرد مرگ. به دشنام زیشت و به آواز سخت، به تندی بشورید با شوربخت. بدو گفت هرگز تو در خان من، از این پس نباشی نگهبان من. چنین داد پاسخ ورا پیشکار، که ایدون گمانم من شهریار. که از این پس نیابی تو از بخت بر، به من چون دهی کد خدایی شهر. چو به بهره باشی زگاه مهی، مرا کار سازندگی چون دهی. زگاهی بزرگی چو موی از خمیر، برون آمدی مهترا چاره گیر. چرا بر نسازی همی کاری خویش، که هرگز نیامد چنین کار پیش.
کردن فریدون ضحاک را. جهاندار ضحاک از این گفتگوی به جوش آمد و تیز بنهاد روی، بفرمود تا بر نهادند زین بر آن راه پویان باریک بین. بیامد دمان با سپاهی گران، همه نره دیوان جنگاوران. ز بیراه مر کاخ را بام و در، گرفت و به کین اندر آورد سر. سپاهی فریدون چه آگه شدند، همه سوی آن راه بیره شدند. ز اسپان جنگی فرو ریختند، در آن جای تنگی برآویختند. به هر بام و در مردم شهر بود، کسی کش ز جنگاوری بهر بود. همه در هوای فریدون بودند، که از جور ضحاک پرخون بودند. ز دیوارها خشت و از بام سنگ، به کوی اندرون تیغ و تیری خدنگ. ببارید چون ژاله ز ابری سیاه، کسی را نبود بر زمین جایگاه. به شهر اندرون هر که برنا بودند، چو پیران که در جنگ دانا بودند. سوی لشکری آفریدون شدند، ز نیرنگ ضحاک بیرون شدند. ز آواز گردان بتوفید که، زمین شد ز نعل ستوران ستوه. به سر بر ز گردی سیه ابر بست، به نیزه دلی سنگ خارا بخست. خروش برآمد ز آتشکده، که بر تخت اگر شاه باشد دده. همه پیر و برناش فرمان بریم، یکایک ز گفتار او نگذریم. نخواهیم برگاه ضحاک را، مران اژدها دوش ناپاک را. سپاهی و شهری به کردار کوه، سراسر به جنگ اندرون هم گروه. از آن شهری روشن یکی تیره گرد، برآمد که خورشید شد لاجورد. هم از رشک ضحاک شد چاره جوی، ز لشکر سوی کاخ بنهاد روی. به آهن سراسر بپوشید تن، بدان تا نداند کس از انجمن. برآمد یکایک به کاخی بلند، به دست اندرون شست یازی کمند. بدید آن سیه نرگسی شهرناز، پر از جادویی با فریدون بناز. دو رخساره روز و دو زلفش چو شب، گشاده به نفرینی ضحاک لب. بدانست کان کار هست ایزدی، رهایی نیابد ز دستی بدی. به مغز اندرش آتشی رشک خاست، به ایوان کمند اندر افگند راست. نه از تخت یاد و نه جان ارجمند، فرود آمد از بام کاخی بلند. همان تیز خنجر کشید از نیام، نه بگشاد راز و نه برگفت نام. به چنگ اندرش آبگون دشنه بود، به خون پری چهرگان تشنه بود. ز بالا چو پی بر زمین برنهاد، بیامد فریدون به کردار باد. بدان گرزه گاو سر دست برد، بزد بر سرش ترک را کرد خرد. بیامد سروشی خجسته دمان، مزن گفت کورا نیامد زمان. همیدون شکسته ببندش چو سنگ، ببر تا دو کوه آیدت پیش تنگ. به کوه اندرون به بود بند اوی، نه آید برش خویش و پیوند اوی. فریدون چو بشنید ناسود دیر، کمند بیاراست از چرم شیر. به بند ببستش دو دست و میان، که نگشاید آن بند پیلی ژیان. نشست از بر تخت زرین اوی، بیفگند ناخوب آیین اوی. بفرمود کردن به در بر خروش، که ای نامداران با فر و هوش. به بند اندر است آن که ناپاک بود، جهان را ز کردار او
باک بود شما دیر مانید و خرم بوید برآمیش سوی ورزش خود شوید. شنیدند مردم سخنهای شاه از آن پرهنر مردی با دستگاه. و از آن پس همه نامداران شهر کسی را که بود از زر و گنج بهر برفتند با آرامش و خواسته همه دل به فرمانش آراسته. فریدون فرزانه بنواختشان ز راه خرد پایگه ساختشان. همه پندشان داد و کرد آفرین همه یاد کرد از جهان آفرین. همه گفت کین جایگاهی من است به فال اختری بومتان روشن است. که از دان پاک از میانی گروه برانگیخت ما را ز البرز کوه. بدان تا جهان از بدی اژدها به فری من آید شما را رها. چو بخشایش آورد نیکی دهش به نیکی بباید سپردن رهش. منم کت خدای جهان سر به سر نباید نشستن به یک جای بر. وگرنه من در همه بودمی بسی با شما روز پیمودمی. همه شهر دیده به درگاه بر خروشان بر آن روز کوتاه بر. که تا اژدها را برون آورید به بندی کمندی چنان چون سزید. دمادم برون رفت لشکر ز شهر و از آن شهر نایافته هیچ بر. ببردند ضحاک را بسته خوار به پشتی هیون برافگنده زار. همه راند از این گونه تا شیرخان جهان را چون بشنوی پیرخان. بسا روزگارا که در کوه و دشت گذشت است و بسیار خواهد گذشت. بدان گونه ضحاک را بسته سخت سوی شیرخان برد بیدار بخت. بیاورد ضحاک را چون نوند به کوهی دماوند کردش به بند. چو بندی بر آن بند بفزود نیز نبود از بدی بخت مانیده چیز. از او نام ضحاک چون خاک شد جهان از بدی او همه پاک شد. گسسته شد از خویش و پیوند اوی بمانده به کوه اندرون بند اوی. به کوه اندرون جای تنگش گزید نگه کرد غار بنش ناپدید. بیاورد مسمارهای گران به جایی که مغزش نبود اندران. فرو بست دستش بدان کوه باز بدان تا بماند به سختی دراز. بماند و بر این گونه آویخته وزو خون دل بر زمین ریخته. بیا تا جهان را به بد نسپریم به کوشش همه دست نیکی بریم. نباشد همه نیک و بد پایدار همان به که نیکی بود یادگار. به داد و دهش یافت آن نیکویی تو داد و دهش کن فریدون توی. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی